سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. به جرئت میتونم بگم یکی از بهترین و خوشمزه ترین کیک های شکلاتی که تا به حال درست کردم همین کیکه. این کیک شکلاتی فوق العاده خوشمزه رو میتونید خیلی سریع و آسون و بدون همزن برقی درست کنید. برای درست کردن این کیک شکلاتی خیلی خوشمزه ابتدا 3 عدد تخم مرغ رو داخل ظرفی میریزم. کمی نمک و 150 گرم شکر معادل 3/4 پیمانه اضافه می کنم. 1/4 قاشق چایخوری وانیل هم می ریزم. حالا با همزن دستی به مدت 2 تا 3 دقیقه مخلوط تخم مرغ و شکر رو می زنم تا شکر کاملا حل شه. به 100 میلی لیتر روغن مایع معادل 1/3 پیمانه و 1 قاشق غذاخوری احتیاج داریم. اون رو اضافه می کنم و هم می زنم. و همینطور 100 میلی لیتر شیر که اون هم معادل 1/3 پیمانه و 1 قاشق غذاخوری هست اضافه می کنم و هم می زنم. به 160 گرم آرد معادل 1 پیمانه و 1 قاشق غذاخوری، 20 گرم کاکائو معادل 3 قاشق غذاخوری و 16 گرم بیکینگ پودر معادل 1 قاشق غذاخوری سرپر اضافه می کنم. هم می زنم تا به خوبی با هم مخلوط بشن. حالا مخلوط آرد و کاکائو و بیکینگ پودر رو داخل الک می ریزم و الک می کنم و به بقیه مواد کیکمون اضافه می کنم. خوب هم میزنم تا آرد با بقیه مواد کیکمون کاملا مخلوط بشه و به این صورت خمیر کیکمون کاملا یک دست بشه. من برای این کیک شکلاتی از قالب به قطر 22 سانت استفاده کردم. کف قالب رو کاغذ روغنی انداختم و دور تا دور قالب رو به مقداری کره آغشته کردم. حالا مواد کیک شکلاتیمون رو داخل قالب میریزم. قالب رو چند ضربه به سطح میزنم و بعد اون رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 30 تا 35 دقیقه قرار میدم تا کیکمون کاملا بپزه. بعد از پخت کیکمون 120 میلی لیتر آب گرم معادل نصف پیمانه رو با 1 قاشق غذاخوری شکر و 1 قاشق غذاخوری قهوه فوری مخلوط میکنم و اون رو روی کیکمون میریزم. حالا قالب رو از کیک جدا میکنم و کیک رو داخل ظرفی برمیگردونم. لطفاً تو کامنت ها برام بنویسید که از کدوم شهر یا کشور ویدیوهای من رو تماشا میکنید. خیلی برام جالبه که بدونم. من برای گاناش این کیک از 200 گرم خامه صبحانه و 150 گرم شکلات تلخ استفاده کردم. دوستان خارج از کشور به جای خامه صبحانه میتونن از لیکوید کریم استفاده کنن. خامه صبحانه و هم شکلات هر دو رو روی بخار آب به حالت بنماری قرار میدم تا هر دوتاشون به حالت مایع در بیان و بعد خامه و شکلات رو با هم مخلوط میکنم. این مخلوط یکی از خوشمزه ترین گاناش های کیک شکلاتی هست. روی کیکمون رو با یه وسیله که من از قلممو استفاده کردم به این صورت حفره هایی رو ایجاد میکنم تا وقتی که گاناش رو روش میریزم کاملا داخل کیک هم بره. حالا گاناش رو روی کیک شکلاتیمون میریزم. بهتر کیک رو 1-2 ساعت داخل یخچال قرار بدید و بعد میل بفرمایید. من برای تزیین از مقداری گردوی خرد شده و پودر پسته استفاده می کنم. این کیک شکلاتی واقعا خوشمزه است.
به شدت توصیه میکنم درستش کنید و از خوردنش در کنار دوستان لذت ببرید. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید. خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن آموزش‌های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید.